شاید برای شما جالب باشه وقتی یه خانم و آقا وارد رابطه جنسی میشن، از اون مقطع به بعد رابطه عاطفیشون یا خیلی بهتر میشه یا خیلی بدتر. یعنی چی؟ یعنی اگه این مرد بتونه کار خودش رو درست انجام بده، تضمین میکنه که روابط جنسی بیشتری رو با اون خانم داشته باشه و همچنین علاقه اون خانم رو به سمت خودش بهتر میتونه جذب کنه. در ادامه برای شما یه سری تمرینات ورزشی عالی میگم که بتونید روابط جنسی عالی رو داشته باشید. خیلی خوب. قبل از اینکه بخوایم تمریناتمون رو شروع کنیم و مشخصا بریم عضلات تقویت کنیم، اول باید شما بدونین که هدف ما کدوم عضلات است. در واقع ما میخوایم بریم عضلات کف لگن رو تقویت کنیم که اسمشون چیه؟ اولیش بولبو اسپونجوس. عضله بولبو اسپونجوس عضله هستش که تقویت اون کمک میکنه به خون رسانی به آلت تناسلی مردانه. طبیعتاً وقتی که خون رسانی به آلت تناسلی مردانه بیشتر بشه، سبب میشه که راست شدن و همون نعوذ آلت تناسلی بهتر انجام بشه و احساس رضایت بیشتری رو برای خانم ایجاد میکنه. این عضله اولی که تقویتش میکنه. عضله دوم پوبو کوکسیجوس. این عضله رو اگه تقویت کنیم، در هنگام ارضا شدن و نزول مایع جنسی فشار مایع بالاست و تقویت این عضله کمک میکنه که ارضا شدن مرد خیلی با لذت بیشتری هم براش باشه. عضله سوم ایلیوکوکسیجوس. این عضله رو اگه تقویتش کنیم کمک میکنه که پس از دفع مدفوع مقعد به جای درستش برگرده. تقویت این عضلات در کنار همدیگه کمک میکنه به طور کلی که نعوذ بهتر و همون راست شدن آلت تناسلی خیلی بهتر باشه، در عین حال دیر انزال تر بشه، یعنی جلوگیری کنیم از زود انزالی و مرد کمی انزالش به تأخیر بیفته و این انزالش رو بتونه در چنگ و در مشت خودش داشته باشه. این کارا رو اگه بتونه این مرد انجام بده، لذت جنسی رو چندین برابر برای زن میاره. حالا بریم تمرینات رو شروع کنیم، ولی قبل از اینکه تمرینات رو برای شما بگم، اگه تا الان ویدیو رو لایک نکردید حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید که محتوای خیلی خوبی برای شما میذارم. بدونید که این لایک کردن ها، این سابسکرایب کردن ها تنها حمایت رایگان شما از یک محتوای علمیه. بدونید محتوای علمی ساخته شدنش خیلی دشواره، تدوینش زمان بره، ریز به ریزش برای من بسیار هزینه بره و شما تنها با لایک کردن، یک کامنت مهربون گذاشتن میتونید به من کمک کنید. در ادامه با من همراه باشین که شروع کنیم تمریناتمون رو. بیایم با هم دیگه شروع کنیم تمریناتمون رو آغاز کردن. خیلی وقتا وقتی که میخوایم تمرین کنیم، یه عده میگن که آقا اصلا این عضلات رو چجوری بفهمیم کجا هستن که منقبضشون کنیم؟ یعنی که من عضله بازومو راحت میتونم منقبض کنم، میتونم تشخیصش بدم کجاست. اینا رو چجوری تشخیص بدیم کجاست که تو تمرینات منقبضشون کنیم؟ سوال خوبیه. برای پاسخ دادن به این سوال من میخوام یه چیزی رو تصور کنید. تصور کنید در حین ادرار کردن سعی میکنید که جلوی ادرار خودتون رو بگیرید. خب میبینید که در ناحیه زیری و نزدیک به مقعد شما عضلاتی رو توی وقتی که دارید این تصور کنید عضلاتی رو منقبض میکنید. این دقیقاً همون عضلاتیه که ما قراره تمرین بدیم بهشون. دقیقاً همون عضلاتیه که به اصطلاح عضلات کف لگن بهشون میگن. خب حالا که عضلات رو شناختیم، وقت تمرینه. برای اینکه تمرین رو شروع کنیم، اول دستشویی برید، مثانه خودتون رو خالی کنید و میخوام در بهترین و آرامترین حالت ممکنه خودتون باشیم. بیاین و یک تشک صاف در زیر خودتون پهن کنید. میخوام زیر شما یک سطح صاف در عین حال نرم باشه که اذیت نشید. دراز بکشین مطابق شکل و پاهای خودتون رو خم کنید. این ابتدایی ترین پوزیشنشه. سپس سعی کنید اون عضلاتی که گفته شده رو منقبض کنید. برای 4 ثانیه نگه دارید. این حرکت رو برای 4 ثانیه نگه دارید. آزاد کنید برای 1-2 ثانیه. یه استراحت کوچیک بهش بدید. دوباره برای 4 ثانیه منقبض کنید. این کار رو تا 10 بار انجام بدید. میشه یک ست 10 تایی
که هر بار که انقباض انجام میشه 4 ثانیه نگهش میدارید. در کل روز سعی کنید 3 تا از این ستای 10 تایی رو انجام بدید. خوبه که یه بار اول صبح بعد از صبحانه باشه، یک بار بعد از ظهر و یک بارم قبل خواب. یعنی یک ست 10 تایی اول صبح، یک ست 10 تایی بعد از ظهر و یک ست 10 تایی قبل از خواب. برای اینکه بتونیم هر روز بهتر از دیروز باشیم، هر هفته سعی کنید به زمان تحمل خودتون 1 ثانیه اضافه کنید. یعنی اگه سعی کنید که هفته بعدش به جای اینکه 4 ثانیه تحمل میکنید و انقباضا نگه میدارید بشه 5 ثانیه، خیلی بهتر میشه. و هفته‌های بعد همین رو ببریم بالاتر تا تقریبا 8 ثانیه. 8 ثانیه رقم خیلی عالیه برای شما بعد از یه مدت، به عنوان مثلا بعد از 1 ماه، میتونید که یه ذره پوزیشن رو سخت ترش کنید. میتونید کمر رو از زمین جدا کنید و سعی کنید که انقباض رو در این حالت نگه دارید. بعد از 1 ماه 2 ماه تقریبا از این زمانها شروع میشه اثرش رو دیدن. انتظار نداشته باشین بعد از 1 هفته یا 2 هفته اثرگذاریش رو واضح هم ببینید. اثر میذاره، خیلی محدود، ولی بعد از 1-2 ماه اثرگذاریش خیلی برای شما واضح‌تر و ملموس‌تر میشه. خب ورزشی که باهاش آشنا شدیم اسم علمیش کگله. این ورزش بی نهایت معروفه در دنیا و به علت‌های متعددی استفاده میشه. یکی از علت‌هایی که برای آقایون استفاده میشه همین توانایی جنسی خوبی رو میده به آقایون. این یکی از علت‌های مهمیه که مردها از این ورزش متعدد استفاده میکنن، به خصوص ورزشکارا، که انقباض حالت تناسلیشون رو خیلی بهتر میکنه، زمان انزالشون رو هم خیلی به تأخیر میتونن بندازن و این طبیعتاً لذت جنسیشون رو هم افزایش میده. در ادامه میخوام یه چیزی برای شما بگم که این ورزش رو یه کمی آسون ترش میکنه انجامش رو برای شما. نرم افزارهای متعددی وجود دارن. حالا کسایی که آیفون دارن توی اپ استور، کسایی که اندروید دارن تو گوگل پلی، اگر که سرچ کنن کگل اکسرسایز، نرم افزارهای متعددی میاد که به شما زمانبندی درستی رو میده. به عنوان مثال شما استارت رو که میزنید میگه خب شما به عنوان یک آماتور الان اینقدر ثانیه باید سعی کنید عضلات خودتون رو نگه دارین، بعد دوباره رها کنید، تایم استراحت میده، بی نهایت کاربردیه و توی این فرآیند میتونه خیلی به شما کمک کنه. خیلی خوشحال شدم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. جای گفتن نداره که واقعا کوچکترین حمایت شما لایک کردن از یک محتوای علمی واقعا کمترین حمایتی که میشه داشته باشین. اگه این ورزش انجام دادید حتما تو کامنت ها برای من بنویسید که حستون نسبت به این ورزش چیه، آیا بهبودی‌هایی حس کردین یا نه، و نظرات خودتون رو برای من به اشتراک بگذارید که چه محتوایی دوست دارین برای شما آماده کنم. کانال رو اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. بالای سر هم یه سری ویدیوها میاد از پست های قبلی من، اگه کلیک کنید قول میدم که پشیمون نمیشید و پر از محتوای آموزنده خواهد بود.